تنها 7% از سرزمین خشک ایران را زمین‌های پوشیده از جنگل‌ها فرا گرفتند. برای سرزمینی که تا این حد خشک است، این درختزارها به منزله ریه‌های حیاتی هستند. جنگل‌های ایران طیف متنوعی دارند. برخی تنک با تنوع درختان کم و برخی جنگل‌های فشرده با تنوع بالای گونه‌های درختی هستند. همه این جنگل‌ها کارکردهای حیاتی دارند. کربن هوا را جذب می‌کنند و اکسیژن مورد نیاز ما را می‌سازند. آب باران را به دام می‌اندازند. خاک ارزشمند را محکم نگه می‌دارند و از تنوع زیستی حمایت می‌کنند. اما با همه این ارزش‌ها ما هر سال بخشی از جنگل‌هایمان را برای چوب، سوخت و زمین‌های جدید کشاورزی از بین می‌بریم. چنان که در طول 70 سال گذشته تقریباً نیمی از این جنگل‌ها را از دست داده ایم. ما در حال این کار را می‌کنیم که اکنون آنچنان به جنگل‌ها نیاز داریم که حتی باید جنگل‌های از دست رفته‌مان را احیا کنیم. جنگل حرا. تنها 30 سال پیش وسعت جنگل‌های مانگو حاشیه خلیج فارس و دریای عمان 200,000 هکتار بود. اما حالا پس از گذشت این مدت کوتاه فقط 10% از آن باقی مانده است. این نمود رفتاری است که ما با جنگل‌های سرزمینمان داشته ایم. این جنگل‌های ساحلی تنها از 2 گونه درختی تشکیل شده‌اند: درخت حرا و چندل. اما این اجتماع کم تنوع در واقع لشکری از همپیمانان ما در مبارزه با گرمایش جهانی هستند. این جنگل‌ها مقدار زیادی از کربن هوا را جذب می‌کنند و نابودی آنها این کربن را به جو باز می‌گرداند. ریشه‌های آنها مانع فرسایش خاک‌های ساحلی می‌شوند. این جنگل‌ها محل مناسب زیست و زادآوری و رشد و بلوغ گونه‌های خشکیزی در کنار گونه‌های دریایی است. و یک سپر طبیعی برای حفاظت از سواحل در مقابل طوفان‌های دریایی نیز می‌باشند. این جنگل‌ها برای میلیون‌ها سال در هماهنگی کامل با زیستمندان وابسته به آن قرار داشته است. جنگل هیرکانی. اینجا پربارش‌ترین مناطق جنگلی ایران است. میزان بارندگی در برخی مناطق این جنگل‌ها تا 2000 میلیمتر در سال هم میرسد و این موضوع آن را تبدیل به پرتنوع‌ترین زیستگاه درختان در ایران کرده است. بیش از 80 گونه درخت در این جنگل‌ها رشد می‌کنند. برخی از آنها در دوره یخبندان در تمام زیستگاه‌های تاریخی خود منقرض شدند، اما در این جنگل‌ها جان سالم به در بردند. در واقع جنگل‌های شمال ایران
یادگار دوران سوم زمینشناسی هستند و این موضوع اینجا را تبدیل به یک جنگل باستانی کرده است. جانوران اینجا هم کف جنگل و هم تاج پوشش درختان را برای یافتن غذا جستجو می کنند. اما فاصله این دو هم یک مکان پرنعمت است که اگر برای استفاده از آن متخصص باشی، رقبای کمتری داری. این یک دارکوب خالدار است. ساختار بدنش به او اجازه داده که روی تنه درختان راه برود، غذا پیدا کند و جوجه هایش را بزرگ کند. این زیستگاه متنوع جانوران متنوعی را در خود جای داده که برخی از آنها بسیار پنهانکار و خاص هستند. او در مکانهای خاصی از جنگل که تمام آن چیزی که نیاز دارد را در اختیارش می‌گذارد زندگی می‌کند. درختان بلند و کهنسال سرپا و انبوهی از درختان افتاده پوسیده. این قلمروی دلخواه اوست. برای تأمین نیازهای زیستیش به چنین قلمرویی نیاز حیاتی دارد. پس به شدت از آن دفاع می‌کند. دارکوب سیاه. اینها بزرگترین گونه دارکوب در ایران هستند. این ماده دارکوب برای فریاد مالکیتش دلیل خوبی دارد. این قلمروی کمیاب ورزشمند به آنها اجازه داده که دو جوجه خود را به خوبی بزرگ کنند. پسرهایی که درخواستهایشان تمامی ندارد. آن چیزی که آنها نیاز دارند زیر این تنه خشک پیدا می شود. اول خوب گوش می کند و بعد ضربه می زند. پدر آنها نیز یک تنه پوسیده پر از غذا پیدا کرده. لارو و کرمینه حشرات. آها، یه لقمه حسابی. مادر با اولین غذا میرسد. و حالا پدرشان. آنها برای سیر کردن این دو جوجه دائما گرسنه که هر روز بزرگتر و البته حریص‌تر میشوند بدون وقفه جستجو و کار میکنند. اوه، این یکی خیلی بزرگتره. بهتره خودشونو بخوره.